من ولات بختیاری یه جایی هد به اسم لاحوش، یه تک درخت بید و چونه که طی چشم قد کشیده و یه جور نماد استقامت، سرسبزی و تهنایی من دل گر برد. البته بید چشمن داره، ولی بازم مردم بسگن بید بی کس. حالا که فرق کنم تو همو بیدی و ما همو چشمه. مزدل کوه زیدم سرا که تو قد کشی، بیدم که تو با باد حرف زنی. اما وقتی قد کشیدی سایه وندی و لشقای بلندت من هوای ولات رقصیدن، همه اسم تو نبردن. اما چه عیبی داره؟ من هر برگ، من هر لشک و من هر بادی که من موج پلاتره محمدم. مخم دلم خواست که تو قد کشی، مخم دلم خواست تو سر بلند بوی، مخم دلم موفق بینومد. تا وقتی ریشه من جون مداری، مهمسی دل تو زندم. حالا مردم هر چه گم بکن.